بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و همکارای در بحث که امروز همراه ما هستند و به تمام بینندگان از این برنامه تشکر و فکر کنم به جا است که در این مقطع زمانی ما بحث‌های داشته باشیم در مورد وضعیت آینده و بالاخص در مورد نیروهای امنیتی. ما فکر میکنم که طبعا افغانستان خب اگر تاریخچه را ببینیم همیشه یک قوت نظامی چی در بخش وزارت دفاع، وزارت داخله، پلیس و یا استخبارات داشته بیشتر از 100 سال همیشه بوده. اما بدبختانه جنگ‌های مختلف و بالاخص بعد از ظهور طالبان و دوران ازوا آسیب زیادی دید و تا حد زیاد تقریبا پاشید، با وجودی که وزارت داخله و اینا بودن اما ساختارهای دیگه در پالی از آمد و 2001 یا آغاز حکومت انتقالی و تا امروز یک فرصت تاریخی بر افغانستان و بالاخص بر ایجاد نهادهای امنیتی و بر حفظ قانون اساسی، تمامیت ارضی و تطبیق قانون ایجاد شد و من فکر میکنم که به یک سطح بالای از ظرفیت چی در بعد ساختار اگر ببینیم، ساختارهای فیزیکی، چی در بعد برنامه‌های کادر و پرسنل و تعلیمات ببینیم و چی در راستای ظرفیت‌ها و ابزارهایی که سکتور در کل دارن، انکشافات زیاد به عمل آمد، تهدیدهای بسیار خوب گذاشته شد. طبعا این انکشاف و این زیربنا بیشتر وقت با خوشبینی‌های ایجاد شد. در آغاز به این فکر بودن که خب یک نیرویی که بتونه نظم و ایجاد کنه و بیشتر بخش نظامی نداشته باشه به این فکر شد. بعداً به خصوصاً بعد از 2006 جنگ‌ها زیاد شد، باز به این فکر شد که باید تیره بیشتر بسازیم و همچنان رول نظامیش زیاد کنیم، خصوصاً در پلیس افغانستان رول نظامی بود. بعد از او بعد از 2014 به این فکر شد که خب ما باید پلیس بیشتر به ظرفیت تطبیق قانون ببریم و از جنگ بکشیم. او برنامه از لحاظ ساختاری تطبیق شد اما در عمل پلیس با مشکلات زیاد مواجه شد، نه فرصت تطبیق قانون برش پیدا شد بلکه در جنگ که امروز هم است دخیل ماند. در بعد کادری ما فکر کنم چون ما سیستم‌های غربی را به کار بردیم در 18 سال گذشته و تجارب و تعلیمات ما بیشتر در سیستم شرق بود، یک مدت زمان نیاز بود تا کادرای تربیه شوند و باز به سطوح رهبری میانه و یا بالا بیایند که البته در این 5-6 سال گذشته این فرصت مهیا بود. در کل فکر کنم اگر به خود نهادها نگاه کنیم و به استراتژی و برنامه‌های ازوا کارهای زیاد صورت گرفت. ماند موضوعی که در پولی از این ما در قسمت سیاسی فکر کنم بیشتر انکشاف نداشتیم، ما نتانستیم از ابعاد سیاسیش جنگ افغانستان مدیریت کنیم، ما نتانستیم بیشتر روابط خود با کشورهای مشخصاً با کشورهای متخاصم از لحاظ از بعد دیپلماتیک و اساسی به جای بیاریم تا زمان و فرصت پیدا شود به سکتور امنیتی تا به عمل بلوغ لازمه که بتونه به شکل کاملش وضعیت در کنترل بگیره نرسیدیم و ما بیشتر سکتور امنیتی و بالاخص وزارت دفاع و داخله مصروف جنگ شد که این مانع انکشافی که در نظر بود و اقلا در پالیسی ها و استراتژی و در برنامه بود مانع از او شد. ما فکر کنم امروز سکتور امنیتی در کل در یک آزمون بسیار زیاد کلان قرار داره. برآمدن از این آزمون و برآمدن از این وضعیت جنگی را اگر ما فقط و فقط به شانه‌های سکتور امنیتی بانیم فکر کنم بسیار سخت است. زیرا نیروهای بین‌المللی با لک‌ها نفر نتونستن و بسیار مشکل می باشه به سکتور امنیتی که به یک نقطه پایان در این مقطع زمانی برسه. فکر کنم برنامه صلح با وجودی که در این شرایط فعلا نقدر انکشاف هم نیست، امیدواری هم زیاد نیست، اما میتونه یگانه و مهمترین گزینه باشه تا ما از او را بتانیم به یک وضعیت برسیم
تا فشار بالای نیروهای امنیتی کم کنیم و یک فرصت برازیا ایجاد شود در فضای صلح تا بتانن اینا با امروش و برنامه‌هایی که از تا یک اردو و پلیس که توقع از او میره به او بتانن برسن. حمایه و یا تداوم کمک خارجی به سکتور امنیتی افغانستان دو بحث است. از لحاظ فردی و از لحاظ انسانی با تعلیمات، با حضور 20 سال یا 18 یا 19 سال یک زمان بسیار طویل است. فکر کنم کافی است. بیشتر از این توقع تا کی میتونستیم داشته باشیم. یک روز باید خلاص میشد و فکر کنم همیالم یک زمان زیاده هست. بحث دوم توقع حمایه و یا تداوم از می سکتور است که او به بسیار وضاحت معلوم است، حتی 300 میلیون اضافه شده و نه تنها ایالات متحده امریکا در پلیس و غیره، خصوصا پلیس تقریبا بیشتر از 20 ملک اروپایی و سایر کشورهای دنیا کمک میکنه که اونا هم تا سالهای بعدی این تمویل تعهد کردن برش. دو بود من فکر میکنم که توقع باید قدر باشه. بیشتر از این توقع تداوم حضور از با در نظر داشت نوعیت تهدیداتی که متوجه کشورهای کلان است، سایبر سیکیوریتی هست، بحث‌های اقتصادی هست. فکر کنم نمیتونست که بیشتر از این پیدا شود، چون این تهدیدات از جانب افغانستان دیگر به اون شکل که القاعده در 2021 کوشش کرد که دنیا را تهدید کنه، برای فعلا اقلا تا چندین سال گذشته آینده چون این تهدیدات نیست. بنابراین حضور از او هم میتونه که با تحلیلایشان متفاوت باشه و برن. بحثی که هست روی است که توقعات از سکتور امنیتی در شرایط فعلی چی باشه. ببینن ما در یک مرحله بسیار زیاد حساس قرار داریم. ما از 2014 بحث سال حساس و مهم میکنیم، اما فکر میکنم با رفتن خارجی ها یک سال بسیار زیاد مهمتر و واقعا سرنوشت ساز میتونه باشه. ما در 2014 که مسئولیت امنیتی را گرفتیم در اوج خلاهای زیادی بود. همین رقم خلاهایی که امروز حضور خارجی ها مبرایه آسیب در بحث سوق اداره و موارد ترینینگ و حتی اکمالات و غیره صحبت کردن، در 2014 هم خلاهای زیادی بود. ما در 4-5 سال این خلاها تکمیل شد یا اقلا در بحث ارتباط بین الاداره‌ای بعض ساختارهای ایجاد شد. ما یک مرکز داریم به نام توحید که اطلاعات یک جای میکنه، یک مرکز از به نام سوق اداری مشترک عملیات هست، چقدر موثر است، چقدر کار میکنه و یک بحث علیحده است، اما ساختارش ایجاد شد. اکنون در امی شرایط هم با رفتن خارجی ها بعض خلاهای بسیار جدی در مرحله دوم از ارزیابی خلاها ما در رو براسیم. مهمترین از این خلا بحث حمایه از قوت‌های هوایی ما است. ما باید در چند ماه آینده حتی همین روز یا در یک ماه گذشته است از این کارهای صورت گرفته باشه، چون یکی از شاخصهای بسیار عمده تعیین کننده جنگ و سرنوشت جنگ فعلا قوت‌های هوایی است. باید سر از او کار شود و باید حفظ و نگهداری از او باید که سوالای هر نوع سوالی که باشه و جواب داده شود. و بحث سوق اداره از یک مدت 1 سال 1.5 سال نیروهای امنیتی خودشان عملیات‌ها را بیشتر تنظیم میکردن و پیش میبردن. فکر کنم به خلای کلان مواجه نشه. بحث دیگه در این خلا حضور ما در نقاطی هست که موثریت ولسوالی هایی که به قیمت بسیار گزاف ما او را حمایه میکنیم یا بیشترین از کوشش های تامیناتی خود به خاطر رساندن نان و غذا به سرباز یا کشیدن زخمی در اوجه مصرف میکنیم، باید تو بازنگری شود و زود شود. باید 2 روز میشد یا در امی روزها باید خلاص شود تا ما از این پراگندگی که با حمایه خارجی پیش میرفتیم از این پراگندگی برایم. انال توقع داخلی ما باز تکرار میکنم یک شرایط بسیار اساس است. ما بحث‌های تئوریکی که چطور سکتور امنیتی را در چندین ساحه که باید تربیه شوند، در چندین بخشا که باید ظرفیت ایجاد شود، در 6 ماه آینده بحث از این است. در 6 ماه آینده بحث سروایوال است. چطور ما از این زمین وضعیت برایم و برآمدن از این وضعیت طبعا اونمو حمایه است، حمایه مردم است که همه از نیروهای امنیتی داره، قهرمانی است که خود نیروهای امنیتی میکنن.
اما در پولی ازی باید در بحث سیاسی، در بحث صلح، در بحث فشارهایی که برای نیروهای امنیتی میاد، در تعییناتی که به شکل گروهی اگر باشه و یا متعلق به یک فکر باشه، دهی باید بسیار زیاد کار شود تا ما بتانیم از این وقت برای به خاطر تولید همین مواردی که شما مطرح کردین آیا داریم یا نداریم؟ بله داریم. در چندین سطوح داریم. امنیت ملی کار میکنه، بارزو نهادی که سایر سکتورها را موارد تهدیدی را جمع آوری کنه هست. یک مرکز در خود شورای امنیت است که مستقیما به سرقماندان اعلی گزارش میده، در شورای امنیت مطرح میشه. جلسات مختلف است که موارد هم به سطح تکتیکی و استراتژیکی مطرح شود. ساختارها وجود داره. من فکر کنم در بود فعلا در قسمت شما مثال طالبه در قبال دولت دادین، بروکراسی که ما داریم و هایراکی که ما داریم در شرایط فعلی چالش برانگیز است و سخت است و به همون خاطر یک مورد باید بیاید تا سطوح بسیار بالا باز فیصلهش گرفته شود و باز پس برد قریه و عملی شود. تا وقت امو گپ از گپ تیر میشه و قوتی که ما بتانیم به سطح محل بیشتر اقدام کنیم و تغییرات بیاریم او آسیب پذیر است و یا اقلا زمانگیر است. اگر یک نقطه جغرافیایی غیر موجه که در ما در اوجه حضور داشتیم بنابر حضور یک تعداد کلان وسیع از نیروهای خارجی هم بود، ما در اوجه هم بودیم، خب از سالهای سال بوده، اما اهمیت از او در همین مقطع زمانی و برای دفع تهدیدات موجود چقدر است؟ این یک موضوعی است که روزها و شاید ماها را بگیرد تا به فیصله برسه و این یکی از چالش‌هایی است که تانسته و دشمن چون این ساختار را نداره. دشمن در سطح محل یک فیصله را میکنه و میره عمل میکنه. ما به خاطر دفع از او فیصله از او و یا دفع از او تهدید از او نیاز است که در طبقات مختلف بیاریم و بحثا را کنیم. در بعض موارد از ابعاد سیاسی به اون نگاه میشه و بعد از او باز فیصله میشه که شود یا نشه و مدت میگیره و این آسیب پذیری ما را زیاد میکنه و در این مقطع زمانی بحث زیاد صورت گرفته سر اینمی موضوعی که من میگم در سالهای متمادی. اما به گفته دوست ما که business is not as usual، در او مورد اگر از اون نگاه ببینیم باید چنین فیصله سرعت بخشیده شود و بیشتر عمل شود تا باز ما بتانیم با ابو دشمنی که بیشتر به سطح محل منور میکنه و تغییراتی میره ما هم بتانیم سازگار باشیم. یک موضوع دیگر هم شما بحث کردید در بود تکنیکی، آسی صاحب گفتن هم لوجستیکی و هم تکنیکی ما کاملا خارجی است، خصوصا در بخش تکنولوژی. سه چیز در تکنولوژی ما کار داریم. زیربنا کار داریم که برای تکنولوژی مهیا بسازه، او زیربنای ما مکمل قراردادهای خارجی هست. انسان‌ها کار داریم تا بفهمن و درک کنن و بیشتر متکی به مشاورین بودیم و قوت جذب چنین ظرفیت‌ها را از بیرون در ساختار نظامی بسیار ضعیف بوده. و سوم سیستم‌های اطلاعاتی کار داریم، چی در عرصه جنگی و اپراتیفی چی در عرصه مدیریت که او هم همه قراردادهای خارجی هست. فکر کنم اقلا نمی بحث باید در 2014 میشد و دوامدار امروز در روزی می رسیدیم که ما اینمی بحث نمی داشتیم در ای بود. او هم یکی از چالش های بسیار عمده است، خصوصا ظرفیت‌های درون و غیره همه از این متکی به همون سیستم‌های معلوماتی هست که آسیب پذیر است و او هم یکی از موارد است که نظر به انتخاب مدلی که ما می‌خوایم مصرف کنیم یا سرمایه گذاری کنیم سر نیروهای امنیتی چی شرقی یا غربی، ما فکر کنم شاید دور از زمان باشه که حال ما فکر کنیم، اما چیزی که هست که بیشتر غربی هست او را بتانیم ظرفیت افغانی را برش